باور کن برادر، یک تنگه ندارم. روز جمعه اگر در صندوقچه پول پرتوه اول به تو میدیم. خدا سلامت. السلام علیکم داملا. علیکم السلام آقای کنان. داملا، از شما یک خواهش داشتم. خواستم که پیش از نماز یک دعایتان را گیرم. خواهش میکنم. بخیر است؟ بخیر داملا، بسیار بخیر. به خدا آن دشمنی اشدی من کلتکل است کو داملا، او را امروز دستگیر میکنم داملا. خدایا توبه. داملا، از کی باز امروز را انتظار بودم. این بیشرف یک خواهر داشته است، یافته نتوانستم. فقط خدایم به من دیگر چیز نصیب کرد. این بیشرف از یک جا الماس میدزدیده است. من هم رفته در آنجا انتظار میشوم. یعنی داملا، با دعایتان احتیاج دارم که آن بیشرف این دفعه ریخته نتواند. راستی آقای کنان، عجب فکر کردید که اون آدم رو در کجا دستگیر میکنید؟ یعنی مکانش رو دقیق دانیم، دعا تاثیرش باز زیادتر میشود. داملا، سراغ را نمیدانم و اما فهمانم میشود. داملا میشود. چیزی میدانید بگویید. از را هیچ کس نشنود. سبحان. های نفستان درد را نبیند داملای. خدا راضی باشد. چی مرادی داشته باشید خدا نصیب کند داملا. خدا از شما هم راضی باشد. شکر که مکان الماس ها را فهمیدم. یا توبه، خدایا توبه. این گپا را بین. تو یک بچه نوبکار هستی، کی به تو دختر میدهده؟ نوبکاری کرده میکردی. ینگه جان، 100 سال گذشته کم هیچ تغییر نیفته است. آخر اکا جان، من چه خیلی نوبکارم. چند بار گفتم که من پلیس هستم. پلیس ها چی شدن؟ نه چی مرا دستگیر میکنی؟ ها بیا و دستم دستبنده را انداز. همین کارت نکردم. اکای چی علاقه دارد؟ البته علاقه دارد. از تو مگر کی بودن رو پرسیدم؟ پلیس بوده است. نه آخر گفتید که بیکار میگردم، از همون سبب گفتم. البته میگویم بیکار کجا هستی؟ تنبلی لندهور هستی. نه خونه داری، نه ماشین داری، نه یک ترتیب معین داری، نه صاحب فرزند هستی. آخر اویلادار نشده چه فرزندو شما مکه. انا آخر یک دختر است. اگر برای او به خواستگاری رویم. خواستگاری دختر برای تو؟ من برای تو به خواستگاری نمیروم. سر اون دختر رو هم میخوری. مایل شکه تمام. مرا کی گفت که به اینجا بیایم؟ من کی هستم؟ یک نوبکار. نه خانه دارم، نه ماشین دارم. صغیره‌ام. در این حیات در بالای سرمون یک اکه داریم. گفتیم فکر کردم که سایبانی سرمون هست، اما خطا کردیم. خواطر نشوه که دیگر مرا نمیبینی. میرم. ایستمک، من با تو به خواستگاری میروم. برای کاری انگه. حیف بر تو بود خیری. در این زندگی یک برادر داری، از اویم رویت رو گرداندی. تو اینقدر انسانی بی وجدان بوده ای. تمام گلی، لطفاً دخالت نکن. خواهش میکنم با کاری من دخالت نکن. با این کارهایت تنها میمونی. این لباسهایت رو که رنگایش رو آمیخته میکنی، در بین آنها تنها میمونی خیری. تنها. من رنگهایش رو آمیخته نکردم آخی. از راستی رنگی لباس سیاه هست. محترم جماعت، در امر معروف امروزمون درباره چقدر برای انسان ها مهم بودن توبه کردن صحبت میکنیم. نمک در بلا ماندیم، گناهامون بسیار است. با خدا شبها خواب نداریم. آن کالت کلاس را دستگیر کنم کاملا توبه میکنم انشالله. برادر بس است آخه. گپ زدنی باشید در بیرون برای. تو چی میگویی؟ چی میگویی؟ هنگامی به خانه خدا آمدن از تو اجازت میگیرم. تو مفتش هستی؟ خدایا توبه. توبه تو قبول نمیشود. بیهوده خودت رو غم نده. اینها چه خیلی ساننده؟ ایرج خب کن. اکی خلی، تو هم دایم به من گپ میزنی؟ خب کن گفتم. مرا گوش کن. فتنه انداخته آدمان را با انگیزه نیار که سرت را میکفانم. اکی کنون بیا من این کنه را به اون دنیا فرستم. تو دمت را گیر. برادران لطفاً بین خود جنجال نکنید. نبی داملا با تو گفته ایستاده است.
یگان انسان به گناه نمیشود. فراموش نکنید که ما پیغمبر نیستیم تا اینکه از گناه پاک باشیم. دامولا خدا از شما راضی باشده. باطنم بسیار آرام شد به خدا. نمک انا دیدی گناه کردن از ما وابسته نبوده است. راست که میدونستیم چرا گناه میکردیم آخه. اما اگر انسان برای گناه کردن خود را مجبور کند آنگاه حیاتش میسازد. ای وا، من در بالا ماندم نمک. من برای کلتکیلس را یافتن خود را بسیار مجبور میسازم. گوش کنید برادران، فرزند آدم به خطا نمی شود و دین ما همه این رو به انابت گرفته است. پیغمبرمان درود خدا بر او و با آلش فرموده است پشیمانی توبه است. توبه کردن ترک گناه است. توبه گناه را پاک میکند و خوبی ها بدی ها را نابود میسازند. خدایم مرا ببخش رب من، کار مشکل است. خدایم مرا ببخش. این درگاه ما درگاه ناامیدی نیست. 100 بار اگر توبه شکستی باز آیی. فراموش نکنید از خداوند آمرزش بخواهید زیرا خداوند توبه پذیر است. تو را میبخشم برادرم، تو را میبخشم. بخشیدم تو را. خدایا به من صبرتو نماید. استاد ана бадие ки ба мо карданд бубахше мегӯеду устод масалан фарз кунем дар роҳ рафта истодаем як кас қасдан бо китфаш моро мезанад, яъне дар муқобили ин устод чӣ кор кардан лозим аст? ин бадие ки бародари муъмин кард чӣ хел ба хубӣ ҷавоб гардонем устод? هجری در این حالت به انسانی که به ما بدی کرده است برای توبه کردنش یک امکانیت دادن لازم. یعنی داملا شما گفتنید که شخصی با کتفش میزند با سر زده در پایش نپرانیم؟ بله. نه آقای کنعان، آتش را تنها با آب خاموش کرده می شود. داملا موضوع را کمتر وسیع کنید. یعنی یگان احمق با ما با کتفش زند ما چیکار کنیم؟ لطفا مفصل فهمانید. آقای کنعان حالا با شما دیگر خیلی می فهمانم. چشت را نگاه کن. آقای کنعان، اگر یگان کس ما را با کتفش زند باید با او تشکر گوییم. یعنی بدی رو با بدی نباید جواب دهیم. بدی عاقبت خوب ندارد. استاد масалан ман боз дар он роҳ бармегардам ба қафо, он одам маро такроран бо китфаш мезанад. дар ин ҳолат чӣ кор кунем? انا گوش کن. در آن حالت کار دیگر خیل میشود. همین خیل نه حضرت. هجری برادر با فکرم کسی تو را غم میدهد. شرف گوش کن. نمک رفته شخصی که به هجری برادرمان کتف میزند کتفش را شکنید. مایل شکر مفسد میکنید. не якай канъон, ман инро барои мисол гуфтам. ба иқовқаш зури худам мерасад. هجری بای فرض کنیم که این آدم آمده باز تو رو با کتفش زد. جواب احمق سکوت میگویند. برای همه خاموش میستی هجری. гап нест устод. دوملا مگر آخرش همین است؟ بدی را این خیل بخشیم به سرمون نمیبراید. آقای کنعان، بدی رو با خوبی باید جواب گردانیم. یعنی قصاص گرفتن لازم نیست. دوملا همه را میبخشم اما کلتکیلس را نمیبخشم. دوملا با او رحم حرام است. او را یابم پاره میکنم. دوملا پارش میکنم. آقای کنعان دیوانه در اینجا 2 ساعت شد بیهوده نصیحت کرده ایستاده. بله محترم جماعت، امر معروف امروزمون در همینجا انجام یافت. خدا حافظ. خدا شما راضی باشد. عجب کلتکیلس این کار را حل کرده میتوانسته باشد. بیشرف از پابند بودن دست و پایم استفاده کرد. اما من حسابی این را از تو میپرسم کلتکیلس، میپرسم. بیا. با چی شد؟ اکم با کلا نگرفت سردارم. میدونم کارهایتون بسیار است اما برای من خانم سلینا شما خواستگاری میکنید. شما با من اکم میشوید. تو مگر دیوانه ای؟ سردارم در حال ناراضگی بیان نکنید.
شما نرود اکم نرود من با خانم سله چقدر اویلادار میشوم. با من چیه؟ با من چی؟ درد خودم از بوی سرم بسیار است. تو چه ها گفته ساده ای؟ خیر نباشد اویلادار نشو. خدایا توبه. میگو سری قاق بگردم. خودت رو بیچاره نگیر. دوملو زیاد چی کار کرده ایستاده باشد؟ رفته یک چایشون نوشم؟ نوشم؟ البته که می نوشم. چرا ننوشم؟ می نوشم. ای پوشیدن این لباس هم یک درد سر زیادی بوده است. این خیلی روم چی می شود؟ آدمانی محله چی می گویند با این لباس مرا؟ می روم. من خوب ندیده شدم با فکرم نگون رده است و نبین هر روز با پای خودش اومده ایستاده است. آیزی باید در این ساعت چیکار میکنی؟ اگر خواهی تو جمعه رفتت بریم. ناراحت نشود. من به خانه فوتیر شدم آمده ایستم. انا آنجا خونش. مگر این خیل میشود؟ ما زن رو این خیل تنها در کوچه نمیگذاریم. بیا رفتیم. لازم نیست گفتم آخر نمیفهمید شما یک طرف ایستید. ایستا تو چی این خیل افسانه زیبا نقل کرده ایستاده برادرو؟ با این عروس را گم زده کمک کنیم که راهش را یابد. نمیخواهم گفتم نمیفهمید شما گپ رو. یک طرف بیا. سلام باش آقای کنعان، از پشت تو مکان الماس ها را یافتیم. یه خودش چیگه؟ این آواز زهراست؟ آی گرخته گم شوید. دملا سخت درسیدم. نقرشید خانم زهرا. خانم زهرا شما خوب هستید؟ خوبم. سخت درسیدم. خوبم. با این لباس در اینجا چیکار میکنید؟ من برای چای نوشی اومدم. چای؟ بله زیق شدم. چیکار کنم آمدم. زیق شدید؟ چای نوشیدن خواستید؟ با این لباس در این ساعت به خانه من آمدید؟ بله زیق شدم. به خانه شما برای چای نوشی اومدم. چی جای تعجب داشته است نفهمیدم من. اگر چای کردن نخواهید بهانه نکوبید. چی بهانه میکنم؟ مگر با این لباس در این ساعت به اینجا آمدنتون درست؟ بله بسیار درست است. به شما سورپریز کنم گفته اومدم. سورپریز؟ ببینید لباسم چه خیلی است. ببینید چه خیلی است. زیبا است. بسیار زیبا است. در حقیقت؟ بله خانم زهرا زیباست. بسیار زیبا شده. قسم بخورید. قسم میخورم که زیباست. خوب نباشد چای دم کنید چای می‌نوشید. ای خانم زهرا من بسیار کار مهم دارم. یگان شب دیگر به چای نوشی دعوت کنم میشود؟ یا خدای توبه. چی بود آسان کار بسیار مهمتون؟ آخر در این ساعت نماز نخونید که در مسجد کار داشته باشید. چی کار دارید؟ با مسجد علاقه ندارد. دیگر کار است. با چی علاقه دارد؟ شما چی قدر مرا پرسپاس دارید؟ شما که مرا پرسپاس میکنید خوب است نه؟ اما من میگویم که با این لباس در این ساعت چی کار دارید؟ بسیار با منطقانه است. من هم میگویم که در این ساعت در مسجد کار نداشته باشید. چی کار دارید؟ بسیار با منطقانه. من یک کار دارم. چی کار کنم؟ کار دارم آخر. خوب میلش. خانم زهرا پگاه روزی وزنی است. خوب است شما امشب استراحت کنید. من روم. شبتون خوش. شبی خوش. تنبل یک چای دم میکردی میمردی. یک پیاله چای جان دارد. یگان شب دیگر دم میکنیم. شما این را چه خیلی فهمیدین؟ من بسیار پس گفتم. من میشنوم. بیکار خوجه گویا چای دم کردن میتواند. اینی قد شما بهتر میدانم. علاوه بر این بیکار خوجه خودتون هستید. ماشاءالله گوشایتون نغز میشنید است. شما مرا چکر شنیدید؟ من میشنوم. شب خوش با شما. شب خوش. تنبل. لبه سرینجا هیچ چیز نیست در باغچه. مایرش آمده ایستادم.
الو بخشش خانم سیلین ناراحت نکردم. بخیر است لوین، چی شده است؟ انا من پگاه با خواستگاری رفتنی بودم کو. گپ همین که نه اکم میآید نه سردار اونال تا قبرم میشوه. تمام خیلی که گپ زده بودیم پگاه با قصر بیام، من در همین جا میشوم. پیش از نیکوی زورو همش رو حل میکنیم، در بین نمیموند. تا قبرم آخری پرابلم نمیشوه. بله لوین، تنها بیو. میلش تو بزدید. شب خوش دیگر جان. بالا اینقدر سرکاریم باز با لوین به خواستگاری میروم. چه خیلی خواستگاری بوده است؟ از کجا دانم؟ خواهش کرد، من هم راضی شدم، دلم سوخت. سفسطه نگو سیلین جان، تو از خواستگاری چی میفهمی؟ یگان کس نداشته است تو؟ نه، آخر من هم از همین سبب دلم سوخت. به فکرم یک اکا داشته است، با هم گپ نمیزدن. اوف سیلین، این مرا بیزار کرد. یک نگاه کن، محکم شده است. چی بلا؟ چی شده است جانم؟ چی دونم، گویا در اونجا چسبیده مونده است. یک چیز رو پرسم، در مسئله نکاح کننده یگان مشکلی نبراید. نمیخوام در لحظه های آخر مشکلی شود. خاطر نشود جانم، سمی از پشت همین کار است، یگان مشکلی نمیشود. رحمت نمیارزد است. با اینجا کسی در آمدن نمیتواند سردار. درایت هم سلامت نمیبراید. از من الماسا را یگان بنده خدا گرفته نمیتواند. 10 کنون نه 100 اونال کمیسر بیاید هم از دستشان هیچ چیز نمیآید. کسی که داخل میشود پرانه. خواب شده سردار. هیچ کس با من سربسر شده نمیتواند. من همش را نیست میکنم. اکا در اونجا کسی هست؟ پرانمش. وای بیشرفه، وای با لباسی زاغی سیاه ها. این دفعه با دستم افتادی کال تا کلاس. مرا گوش کنید، هر دویتان با دقت باشید. این دفعه آن کلتا کلاسی بیشرف را از دست ندهیم. خواهی نشو اکا. خب اکا چخل میکنیم ها؟ چخل میکنیم؟ ما هم از آنجا بدرون میداریم، پیش درآید. اکا یا اونجا بلند است، ما چخل ما آنجا میبرویم. این چی گفت ها؟ چخل میبرویم. چخل میبرویم. او چخلی برآمده باشد شما هم همین خل میبروید. اکا او کلتا کلاس است، او بکجای خود برآمدن میگیرد. ما چخل ما آنجا برویم ها؟ افسر کم نزن پیش درآید. ترسان چکای ناهوده برا دایم بهانه میکنه. ما با اینجا چخل میبرویم اکا؟ بخدا بسیار مشکل است. تو چی اینقدر سوال میدهی تایلاق؟ از تو زینه پایه میکنیم، بالا با بالا میبرایم. رفتیم. اکا ما چخل با اونجا میبرایم، میونی من در میکنه داخل. گپا کم کن و پیش درو. ای استا آخیره استا بس استا بچه استا اکا این دوربوز رو نگاه. استا میونم در کن. میونم تمتون رو گیرید سگ های کوچه. برا
اکا ای بلا زنت را میانم در کن. های نمو میانت چی کند؟ بسیار سفسطه نگو سگی دیدو اوهازی رفته با ما در را میکشوید. پیش در را جای اون گل همونجا بود. کدام گل سردار؟ اون گل کدام گل میشد؟ مایلش به فکر من خطا دیدم. کنه اینجا استیده مرا خوب گوش کنید. اول کلتکیلس را بعد باشد کاری بریس را حل میکنیم. اما با آدمانی بریس بسیار سر و کار نگیرید که او کلتکیلسی حرام از آمدن ما خبردار نشود. فهمیدید؟ وای لعنتی این دفعه از دستم نمیگریزد. خواتیر نشود که کنه پیش دارو دکتر. ها من در اینجا انتظار می شوم. اگر آن کلتکیلسی احمق از شما گریخت من و احمق لعنتی را می پرانم. پیش درآید. رفتی شرف بیا به فکرم جای اون گل آنجا نبود. اکا گل در جایش است. اون چی خیل خود است که جایش رو عوض کنند؟ دمک را گیر، گل در جایش بوده است. دوید اونها را دستگیر کنه. گرخته ایست نگریز. ایستید اول الماسا را میگیریم بعد اونها را دستگیر میکنیم. ایستا رفتیم چرا رفتیم؟ با این طرف رفتیم بیا با اینجا میرویم. چه با اونجا؟ رفتیم دستانت را بردار. آهسته به طرف من نگر. نقابت را بردار. چی شده؟ چرا زود آمده؟ اکا کارها ویران شد. آدمان بریس اول ما را سور کردند بعد ما آنها را سور کردیم بعد آنها را گم کردیم. اکا اینجا بسیار آمیخته بوده است. خدا را شکر شما از پیشم بار آمده. خیلی خوب یگان مشکلی نیست اکا. تفو خدا شما را زنه. او از اوده یگان کار نمیبرده. احمقای بفهم مرا دیوانه میکنه. با عملیات آمدم. آدمانم در جای آمدم گم شوم. چی کل میشدم ها؟ اکا بیا این دفعه این رو پرانم ها. مگیر ای کلکدو تو میدانی چی کار میکنی؟ اول با آن کپ پسرت پران بعد این تیلاق را. خدا جزایت را دیاده. پیش درآید. این دمت که سبقه در کجا است این کلتکیلس ها؟ اکا در اینجا یک آدم است. این سگی بریس است.
کالتکل است این حریف را به زمین یکسان کرده است. وزیر اکا این حال هم گرم است. آن احمق آنقدر دور نرفته است. ای تایلا البته که گرم می شود. این سگ را نکشته است، فقط بیهوشش کرده است. تایلا پیش داره. وای اینجا رو بینه، همه آدمان رو بیهوش کرده استی. ها آنجاست، انا در آنجاست. با قفس در آمد. رفتیم. با کجا رفت؟ اکا از اینجا برآمده است. تو فکر کردی که الماسهایم را میدزدی؟ سری مرا ویران نکن باریس. الماسهایت به همینم دزدیده شدن. دزد رفته ایستاده از یک طرفیست. حاضر تو را میپرانم. مرا گوش کن. تو الماسهایت را میخواهی، من دزد را سرد آن سگ را دستگیر کنم. سلاحهایتان را فرارید. رفتیم او را دستگیر کنیم. خدایا توبه، پیشت را نگاه کن برادر. آدمی نقابدار تو کشتی. داملا بسیار عذر زیاد با خدا. سراسیمه بودم شما را ندیدم. این آواز با من شناس است. این کی بود؟ نفهمیدم. هم میگوریزی هم نقاب میپوشی. درست داملا، راست میگوید. باز تو آدمی زاد مرا راحت گذار. از من چی میخواهی؟ در همه جا مرا تعقیب میکنی. بیایید با من نزدیک نشو. نه داملا، شما را خیزانم. نه خیزان، من همین خیل نیستم. مایلش همون خیلی شد. من خودم سراسیمه به شما کمک کردن نمیتوانم. از تو از کمک نپرسیده. داملا اما با دقت باشید و سرتون نگون بالا ناید. صدقه شما مایلش با دقت باشید. باز چی بلا می آمد؟ چی فلاکت می آمد؟ تو فلاکتی من شدی. امتحانی من شدی. از توبه. استغفرالله. ای برادر، پیشتون را نگاه کنید. این چی گپ است؟ کسی آید با من روبرو بشود. بسیار گپ نزن موسفید، کاری بسیار داریم. یگان آدمی نقابدار از اینجا نگذشت. آدمی نقابدار؟ البته که گذشت. انا به همون طرف رفتم. به این طرف؟ بله به همون طرف رفت. او رو تذیر کنید. وای دیوانه است، دیوانه. این چی میگوید؟ چی دونم؟ دیوانه است میگوید. او دیوانه است، دیوانه. رفته او رو دستگیر کنید. دامولای حقیقی من هستم. من او رو دستگیر کنید. دستگیر. این موسفید همون موسفید دیروزا نیست؟ به خدا کی؟ انیق یگون هیله دیگر کرده ایستاده است. چه خیل هیله برادر؟ این همون دامولای دی نشبینه است. ای بس از برادر، بس کنید. امام حقیقی منم.
او دیوانه است، ساختگار است. شما هر کاری که میکنید کردن گیرید. چی حاله دارید؟ پناهتان به خدا یا خدای توبه. نیستم با شما مشغول شده. اینها را بینید آدمانی بد رفتار. توبه کردم خدایا. جماعت مرا انتظار است. جماعت مرا انتظار است. این آدم را ماشین مرده کشک زده. مال دو رو کلتا کلاس رو دستگیر کردن لازم. چه شد دستگیر کرده؟ نه سردار طرف شما گریخت. چگل به طرف من؟ آخر به طرف شما گریخت؟ با طرف ما هیچ کس ناومد سردار. ای باریس، میبینم کالتا کلاس خوب احمقت کرده است. اگر یگان کس از مکان من الماس دزدد کو، یک روز زنده‌اش نمیگذارم. های کنان دیوانه، مرا خوب گوش کن. کالتا کلاس چخلی که تو را معیوب کرد، اگر مرا همین خیل میکرد یک روز زنده نمیگذاشتم. مرا گوش کن. اگر او را دستگیر کنم تلین پارش میکنم. من پوستش را از تنش جدا میکنم. مرا گوش کن باریس، تو از کفای الماس هایت شو. کالتا کلاس از من است. او را بغیر از من کسی حقی کشتن ندارد. من چی؟ ناموسی من چی میشود؟ ای بیامان، ناموسی تو الماس هایتن. از کفای الماس هایت شو. کنید پیش دروید. آی کالتا کلاس، تو را نیست میکنم. تمام شدم. محو شدم. سحر شد. اگر الماس ها نویان حیاتم میسوزد. سردار این را به شما آوردند. این چی است؟ نمیدونم. کمتر پیش یک کودک فروشنده آورد که به شما رسونیم. الماس ها؟ کالتا کلاس. در کجایی؟ پسرم در اینجا یک کس رو ندیدی؟ نه سردار. سمی جان، امروز هم از بجای من کار میکنی ها؟ خیر اکنون چه کار میکرده باشم؟ مشتری های شما سودمون رو حتی نمیشناسم. خیر هیچ گم نمیبینیم. اما به نگاه دیر نمون مالش. مگر دیر میمونم؟ دوستی عزیزی من. این چی گپ است؟ چه صمیمیت است؟ متاسفانه خانم درباره کالتا کلاس یگان معلوماتی نداریم. چه خیل می شود؟ آخر گفتند که کالتا کلاس اکای من بوده است. التماس یک بار دیگر سنجیده برایت التماس.
خانم به تو آقای پلیس درست میگوید در ما درباره کلتکیلاس یگان معلومات وجود ندارد از این سبب درباره اکتان بودن کلتکیلاس یگان معلومات یگان دلیل آورده نمیتوانه اما یاردمچی شما گفتم که کلتکیلاس اکای من بوده است خانم زورو هم گفت که شما سالها یعنی یک چند وقت شد که او را جستجو دارید لوینت خطا کرده است در بین نافهمی کلان شده است اگر با گفته زهرا نظر کنیم بله من از قفای کلتکیلاس هستم کلتکیلاس گفتنی یک جنایتکار را جستجو دارم اما درباره کلتکیلاس اکتان بودنش یکان دلیل وجود ندارد همین خیر بله مرا این خیلی نشناس خواهرم با همه چیز طاقت میکنم مرا همچون یک شخصی بعد شناختن طاقت کرده نمیتونم مرحمت آه جانم خوش آمدی خوش باشی مجلس چه خیلی گذشت به خدا زورو که از هیجان نیکو چه خیلی گذشتنش رو نفهمیدم اما خیلی خوب گذشت ای من هم در چی باره فکر دارم دوملازیا اکنون اینجا زندگی میکند کو کنی بینیم عادت میکرده باشیم عادت میکنی عادت یعنی روزهای اول مشکلی میشد اما بعد دوملازیا هست نیست نمیفهمی حتی به خدا من این خیلی فکر نمیکنم اما اکنون میبینیم چی میخندی ها؟ ای زهرو به خدا که حالا به حالی گیره آمیزم خندیده ایستادم تا همین درجه تو چی درد داری؟ در اصل حال من گیره آمیز است همراه لوین به خواستگاری میروم کو اون مثلا من این چیز رو نفهمیدم تو به این پسر معقول نبودی مگر که امروز تو رو خواستگاری میفرستد ای خیر ممکن دست کشیده است یا اینکه چی دونم هیچ گپ نبوده است اما چه خیلی که نباشد خلاص شدیم جوان عاشق رو از دست دادی خلاص شدیم میگی اومده تو رو خواستگاری میکرد و یک جای نکاح میکردیم چی میشد ای خدا نگاه دارد زورو ای بیومو جانم زیخ شدی مگر زیخ شدم نیو چی دونم آخر عجیب شد آخر بد شد مگر چی دونم آن حالتهای دیوانواری عاشقیش صاف عشق پاکش پسندم بوده است چه خیلی که میدونی نبودنش رو حس میکنم همین قدر یعنی همش همین سردارم من رفته ایستادم ها گفتم اونم خانم سلم با نآمدن اکم هیچ چیز نگفت گرچه می آمد بسیار خوب میشد لوین رنگ صغیره ها به خواستگاری میروم پسرم تو جدی میگویی؟ اما مردک حالم باور نکردیسته خیر به کجا میروی؟ به قصر به قصر؟ ها پسرم خانه سلن اونجا نیست کو او را در اون قصر از که خواستگاری میکنی؟ البته که در اونجا یگان صاحب پیدا میکنم میگوین که دو دیل یک جا شود باقی ماندهش میده چویده این برای سلم پرابلم من است برای چی شما پرابلم میکنید سردارم؟ من چه خیلی پرابلم کردم؟ دیوانه به عقل من در تو منطق را جستجو دارم حلالت با پسرم من برای دیدن همسرم به قصر رفتن نمیتونم تو اونجا چه خیلی میروی؟ انشالله شما هم خرسند میشوید و همه با مقصد خود میرسد سردارم ها گفتم اونم اگر بیانگه حل سلام گفتنی باشد میرسونم پریچاسکم چه خیلی شید خیلی بیا همینجا اکای جون لوین بیا کشید بگیرم من چی دروغ گویم وجدانم راحت نگذاشت در این حالت ها در برات یگان آدمی کلانسال بودن لازم است رفتیم دادرم بسیار کار دارم زودتر اون دختر رو خواستگاری کنیم یک دقیقه سکه جان من شما رو با سردارم شناس کنم سردارم این اکم اونا سردارم از شناسایی شدم من هم شاد شدم خیری مرحمت شنید یک چای تشکیل میکنم به خدا تشکر زیاد یکی قهوه بسیار دوست میدارم اما من یگان وقتی دیگر شما را زیارت میکنم چه خیلی نباشد کارهایمون زیاد است حالا به خواستگاری میرویم همین خیلی نلیوین زود باش سردارم شما رو به شما میمونم شو بچه را نگاه کن از شناسایی هم شاد شد من هم تو باش سردارم علاقه دارم این روی دیوانه
حالی اینها کجا شدن دخترم؟ شخصی تشکیلاتچی را دعوت کردی ها؟ البته که دعوت کردم مگر نیکو به تشکیلاتچی میشود اما از سببی که وقتی کم داشتیم اونقدر چیزی بسیار کردن نمیتواند چقدری که کند بخیر شود او به زهرایم پلاوی یک به یک بسیار هم با لذت میپزم. البته تو اون وقت اگر این بازی ویران نشود. خاموش شو یک بار خاموش شو خاموش امروز هیچ کس کیفیتم را ویران کرده نمیتواند. حالی زهرا با سلین کجا شدند؟ آنها تیاری دیده ایستادند بابا جان موی سر آرا داده مکیاژ کرده ایستاده است. ای گلی تو چیکار کردی؟ من به تو نگفتم که شکلات بیتری تلخ گیر. انا بین شکلاتی گرفتی که کالورش بسیار بلند است. هر روز دخترم فربه می شود. بیتری تلخش خیلی بود است مگر شکلات تلخ می شده است؟ آخه نومشو بین تلخ است. خیری کی تمام میکنی؟ تو چی میگویی گلی؟ این غرغرت رو میگویم عجب کی تمام می شود؟ من حاضر چی گفتم ها؟ تمام شد. تمام. من میروم. پس من هم میروم. خدایا توبه. چرا نفسی چخور گرفته شده یامک؟ آخر چخور نفس گیرم سعید یعنی بسیار در هیجانم چنان شدم که توی دلم یکفر. اما یا خوزگاری بوده قبایی مکدی؟ راست میگویی. بیا لوی پسرم امشب شبی توز. البته انا میخی. زود باش پسرم زیر کن گلی. حالا بر وقت نیست که آمد. آخر وقت هم نزدیک شد پدر جان. دعوتی ها مایده آمدن رو سر میکنند. همینطور. آقای اکرم جناب لیوین همراهی اکا و ینگش آمدند. حالا بسیار بر وقت است. اون الکیس که آدم میشده ها میلش درار میمانو انتظارن عیب است. میلش آقا نمیفهمم خودش نمیآید مخصوص لیوین رو روان میکنم. به همه سلام علیکم. سلام خوش آمده. خوش آمده. سلام خوش آمده. سلام. به شما هم سلام. تشکر. بار دیگر خوش آمدید. خوش باشید. اینها رو بینید مگر با نیکو بگو شکلات میایم ساده بودند اینها. آخرین لیوین دست همه یادم یکم بارو همی خیل میشود. اکم خیلی ینگم گلی. لیوین تو اکا داشتی نمیدونستم. خوش آمدید. خوش باشید خانم خوش باشید. تشکر. مرا با شما شناس نکردم. نوی من سعید جان است. خاموش پسرم. خیلی رو بینید. کولر کس چی خیل شد زورا جان؟ کنی بینم ای سیلین دستت درد رو نبینه بسیار زیبا شدم. با فکرت کم نشد از زورو؟ کم شده است؟ ها سیلین جو کجا این کم است؟ بسا خوب هم بسیار است. بسیار زیبا شده است. از پردازگرها هم زیباتر کردی. عزیزم من مکیاژی خوب میکنم. ای عزیزکم. عزیزم من با پایان میپرایم بعد میبینی. مایلش با خدا که زیبا کردی باز کم میگویدی بسیار استی. تشکری زیاد. لیوین این چه کار است؟ به خواستگاری آمدیم قهوه رو باشد خدمتگار میدهد. آخه لنگه عادت اینها همین است. اینها آدمانی هستند که در دسترخوانشون حتی شیرین مرغ لخت میشود. شیرین مرغ. خدایا توبه. جنابان سرکک خیلی که با شما معلوم است برادرم یک شخصیت موفق است که از ناظری محبس با پلیسی گذشته است. ها راست میگوید مگر من نمیدونم بسیار موفق استم. یعنی از روی برادرم بودنش نمیگویم. اینقدر شخصیتش خوب در مقابلش بوده رو فکر کننده هم درد و اونقدر هم رمانتیک است. نو گفته نماند که برادرم کدبانی خوب است. یعنی شخصی که خوراک پخته میتواند. گلی تو چی کار کرده ایستاده ای؟ چرا تو در بین گپ میترایی؟ نه چرا گپی مرا میبری وقتی که من گپ میزنم؟ چرا من بر تو گفتم خیری
برای این نه آخر جانم، یعنی در این زمان مردی خوراکپز به آسانی یافته نمی شود. همه خیلی نه. آخر گفتم اینش رو فراموش نکنی، برای برادرم گفتم. ینگز برای خدا کمتر گپ زنی. مالش از برای در اینجا بودنش نمیگویم. بینید آشکارا با دل پر میگویم او در کارهای خانه بسیار پرمهارت است، بسیار خوراکهای لذیذ میپزد. یک منطقه میکند که انگشتانتان را میکسید. جنابان وای من نشود 90 منطقه پخته میتوانم، حتی در یک منطقه پزد. وقتی بسیار را نگیرید زود دختر را خواستگاری کنید. دم تا بگی. بیا دخترم، زهرا تیار شد؟ قریب تیار شده است. خوب کنی گذر. این دختر کی است؟ بسیار زیبا بوده است. تشکری زیاد. خانم سیلین آمدم. دوگانه از همه نزدیک نبیرم سیلین، او هم دخترین خانه ای حساب می شود. خیلی شاد شدم خانم سیلین. من هم شاد شدم. من هم ها. خیر آقا نبیرتون در کجاست؟ یعنی تیاری دیده ایستاد است. معلوم امروز روز بزرگ است. همین خیل برای هر یک دختر بسیار روزی مهم است. البته روز مخصوصی من هم هست. نبیره هایم برای من پر ارزش هستند. جناب بخشش زیاد این نابکار به فکر فراموش کرده. عجبا نام نبیره‌تان چی بود؟ زهرا بوده است. زهرا اگر بیاید بینیمش بسیار مراق کردیم. به فکرم بسیار پرورویش است. بینندگان آمدن خودش ولی هم در اینجا نیست. من نمیفهمم. لیوین خواستگاری چی شد؟ سیلین جان تو چی قصر و سیمایی؟ اول یک چای بنوشیم دیولا. اکا کمتر شوخترش بگه که دختر سر و سیمایی. دادرم لیوین تو چه کار میکنی؟ هر کار یک راه و اصول خود را دارد. خدایا تا من کمتر صبر کن. اکا خرسانه روز دل میکفه تیزش بگی. صبر کن. مرحمت. آقای اکرم شما رو انتظارند. حاضر می آیم. بگی درم خواستگارشی که تلخه میکفه اکا. بگی مایلش آواز یک دو سه. خیلی چی کار کرده ایستاده؟ عزیزم آوازم را سنجیدم. جنابان ما برای یک کار خیر آمده. میدانم جناب. انشالله به خیر می شود. میبینم شما هم بسیار میخواهید. همین خیلی به من نمایان شد. مگر نمیخواهم؟ از ازدواج فرزندانم زیادتر دیگر چیزی میخواستم نیست. درست جناب، درست. در نهایت خوشبختی آنها خوشبختی ماست. بله. مهمانان گرامی، برای ما دختر پسر فرق ندارد. هر کس همسرش را مییابد، عائله‌دار میشود و خوشبخت میشود. همین خیلی آقا، خدا به همه خانواده خیر نصیب کند. آمین. انشالله. اکا بگی تیزتر خواستگارش بگه، اگر نشه من خودم خواستگارش میکنم. السلام. نبیره جانی من هم آمد. شاهزاده من، شاهزاده‌ام. ماشاءالله نبیره‌تان هم اینقدر بی‌طاقت بوده است از حاضر لباس عروسی پوشیده است. با نیکو وقتی کم موند نپوشد. وقتی کم موند؟ بله. یعنی چه خیر؟ لیوین دادرم تو با ما سورپریز کردی ها؟ آخر تو کارو از دیروز با آخر رسانده ای. اکا چه خیلی سورپریز بگی تیز کارو حل که طاقتم تاق شی. یا توبه. اولین بار میبینم که دختر را با لباس عروسی خواستگاری میکنن. چی گفته ایستاده است؟ وای اینقدرم از زندگی ناامید است که میخواهد در حال عائله‌دار شود. به هر حال اینها عادتی اینهاست. از همین سبب این خیل است. تو چرا از من میپرسی؟ چرا از من میپرسی؟ نفهمیدم. من از کجا دانم؟ آخر خودت پرسیده فهم. پدر دختری نیست، این دختر شونده دومولازیو است. تو خب کن پسرم، با گپی کلان سالان دخالت نکن. اکا بگی خواستگاری که به خدا داد میزنم. جناب کمتر پیش در بین گپ شد. از همین سبب یگون چیز کردن نتوانستیم. ما با امر خدا با قول پیغمبرمون
با دودرم لیوینت نبیراتون رو خسکور هستیم. بله. چی؟ چی؟ نبیراتون زغرا رو. اینها دیوانه شدن. مرو؟ بله. چی؟ لیوینت؟ خانم سلن اکا گلی؟ سعید جون من با شما گفتم اما شما ما رو گوش نکردید پدر. شما ما رو مسخره کردید شدید ها؟ نه جناب یگان مسخره نیست، یعنی اکم خطا کرد. ما خانم زورا رو نه، ما از شما خانم سلن رو خواستگاری میکنیم. بله من سلن رو دوست میدارم. چی؟ با خواستگاری من آمده؟ ها جان به تکلیف اویلاداری چه خواستگاری میویی؟ گپ ندارم. خانم سلن من نمیدونستم که شما تکلیف اویلادار شوی رو میخواید. من فکر کردم که ما با هم نزدیک شده ایم. این خیلوان نخورده گپ نازده مگر دختر رو خواستگاری میکنند ها؟ یا خدا توبه. خیلی طور که باشد خانم سلن جان و دلی من یکا و یگانه من زن یکمی من میشوی جان. سفسطن نگوی لیوینت، این چی مناسبت هستن؟ یا خدای توبه. سلین قبول کنی یک جای نگاه میکنیم های؟ زهرا امک جان انگشترین کجاست؟ مگر این خیلی دست خالی تکلیف می شود؟ خیر جناب یک چیز رو نفهمیدم. مدام نبیراتون رو خواستگاری نمیکردیم او چرا این خیل پوشیده است؟ پدر شما حالا هم در فکر این هستید؟ کدی تو خاموش شو. این رو بینه گلی انا بین با پیسری کردت فخر کردن میتوانی. جونکم این تنها اثری من نیست، این اشتباه را یک جای کردی. خدایا خدایا من این خیل چیز رو باری اول میبینم. من در حیاتم این خیل چیز رو ندیدم. من دیگر ایستاده نمیتونم. من رفتم. چرا تو میرفتی؟ اصلا من باید روم. بیا امک میرویم در جایی که ما رو نمیخوان نمیایستیم. کمتر به ناموس شو امک. راست میگوی سعید جان خیز رفتیم. اولای قفا میدوی. این چرا نفهمیدم پدر جان. اینا چه آدمانی عجیب بودن. این خیلش رو ندیدم نشونیدم. ای برادری احمق من، برادرم تو چرا به من نمیگویی که کدام دختر رو خواستگاری کنیم ها؟ اخلا یک بار از برادرت میپرسیدی برادرم لیوین کدام دختر رو میخوای بزنی گیری؟ خدایا توبه انا باز من گناهکار شدم گلی. چرا خودت نپرسیدی ها؟ جونکم تو باید میپرسیدی. خدایا توبه من چرا میپرسیدم؟ سری مرا ویران کردی. تو سرم رو ویران کردی. بسیار گپ نزن. سرم رو ویران کردی. هر دفعه من برای نوارگیری توی استودیو جینا را دعوت کردنی بودم، لیکن کاری سلی ندیدی. به شوخی او مرا دوست می داشت. خیر این خیلی کارو می شود. زیخ نشو امک، به تو بهترش را میابم. جیان جونو کمتر دیگر بود که یک جا نگاه میکردیم. ای نپرس رو هم به خود نآمدم. من با تو چی گفتم سلین ها؟ چشم او بغیر از تو کسی دیگر رو نمیبیند. بین به خواستگاری تو می آمده است. ای تمام زورو هر چیزی فراموش کردن میخواهم. خاموش است. استاد هجری سوال نده نگاه دارم. استاد درباره نکاح سوال نمیپرسم، دیگر چیز میپرسم استاد. سوال دیگرش چی است هجری؟ تو سوال به سر آمدن رو نمیپرسی. مانند کتاب سوال ها هستی تمام شوی نداری. ای استاد از سببی که نکاح دارید من همان قدر سوال زیاد نمیدهم که تنها یک سوال میپرسم استاد. پرس. استاد از درس گریختن گناه است یا اینکه گناه نیست؟ البته این کار گناه نابخشیدنی است. گناه چی؟ نابخشیدنی. انا گوش کن، اگر از 1 ساعت درس دانشجو بگریزد مجبور است که 1 ساعت پای افضل استادش رو با کورتش تازه کند. اگر نکنه چی؟ این کار ناممکن است هجری بوی نباشد 1 سال در دوزخ میسوزی. فهمیدی؟ بله فهمیدم. چرا فهمیدی؟ سوختمه؟ درس گریزی جایز است یا نه؟ هجری جایز نیست. تمام استاد جایز نیست. خیلی در نکاح میبینیم دیر نمون. مایلش میفهمیدی خرسند میشدم. من خیرت از درس نگریختم.
سلی سلی تلفن ба фикрам дар болост. селем боло рафт. макияжи зӯроро карда истодааст. ба ӯ занг зада истоданд? ҳеҷ гап не, баъд ҷавоб медиҳад. лабай селен ҷон, як мушкили бисёр муҳим баромад. оҷилан ба онҷо бояд равам. ба никоҳ омада наметавонам. ин чӣ хел гап? ба никоҳ омада наметавонам бародар. ту магар никоҳкун нестӣ? омада никоҳро гузарон, баъд ба куҷои хоҳӣ баромада рав. ман барахоро ба он бародар додам. имрӯз омада наметавонам. ба хонум селен расонед. ё худо тавба. акнун чӣ кор мекунем? камбудӣ болои ҳам. не ман агар акрам бошам, ин никоҳ имрӯз ҳатман барпо мешавад. دوست عزیزم محترم رئیس شهر، خیلی رحمت، از تو یک خواهش دارم. میگویم که نکاح نبیرم را میگذرانی؟ بله، به داماد و نبیرم یک سورپریز کردن میخواستم. میلش تشکر زیاد. تا بازدید. سلامت باش. همش حال. تو چی؟ با کورتا دقت ده. اگر ندانی ما جدا شدیم، تو با کورتای من چی کار داری؟ من درباره آن گپ نمیزنم. خاموش. گفتم که با من کاردار نشو. تو با من هیچ کس نیستی. بخشش. تشکر زیاد. چی شد؟ با یاد داری جانکم کورتای 10 سالگی توی همون گرفته‌ات رو پوشیدم. با یاد آوردم کاشکی درز مالش میکردی. تنهایی بسیار مشکل است سیوال. بعد از آن که تو مرا ترک کرده رفتی برایم بسیار مشکل است. این را پیش از جدا شویت فکر میکردی؟ مرا ببخش جانی من. اپا بیتول نمی آید؟ نه نمی آید. میدانی مراسم نکاح را آنقدر دوست نمی دارد. تو هم میتوانی کی روی؟ مایلش. یا خدای توبه میگوید که مرا میبخشی. بسیار ملذت بود است. آی شرف، بسیار میخواهم خانم سیلن را ببینم و چشم و دلم کشاده شود. کمتر پس می آید اکا. انشالله. یا خدای توبه. این چی زیباست. اکای کنان، در وقتی در جنگل بودنمان اهمیت ندادم. حالا که این خانم جیلانی ماهتاب روی بوده است. تو چه گفته ایستاده ای؟ تو از پس وظیفه خودت شو. اگر شرشی بتن زور میشه. فقط اون میخواد یکدیگر را دیدند، عاشق شدند و در حضور شما به خانه بخت قدم می نهند. مهمانان گرامی قدر، با کفکوبی های شما عروسی نازنین و داماد را به حضورتان دعوت می کنیم.
خانم زهرا وقتش اومد، ما رو انتظارن رفتیم. بله وقتش آمد. ها بیایید رویم و این کار با آخر رسد. البته چه خیلی نباشد نگاه سخت است. همین خیلی بله. رفتیم. آی من بسیار در هیجانم. یگان جای هیجانش نیست، تنها یک نکاحی ساخته است. البته. بیایید. دستانتون مانند یخ شدن. از هیجان کرخ شده ایستادم. در هیجان افتاده، مرا هم در هیجان میاری. مالش این خیلی کنیم. دستتان رو با من دید. بله. نفسی چقدر گرفته از 1 تا 5 میشوریم. میشود؟ همش همین؟ همین. مالش 5 4 3 2 1 0 رفتیم. گلم رو گیرم. آماده هستید؟ بله آمادم. اینش بر آماده است اما مهم نیست. این خیلی در داخلش میگذاره. میشه بیاید میرویم. پیش نروید، اکنون وقتش آمد. رفتیم. ساخته. رئیس خوش آمدید. خواهشم را رد نکرده برای آمدنتان تشکری زیاد. آقای اکرم چه شما دعوت کنید و من نآیم؟ سلامت باشید. شما به این طرف گذارید، بعد از نکاح میبینید. سلامت باشید. مرحمت گذارید. چه خیلانی؟ این کیست؟ آدم یفتگی مگه نبود آخه؟ مادر بینید. خزید زجا که عاشقان می آید، داماد و عروس مهربان می آید. داماد و عروس با هم اگر پیر شوند در عالم عشق خود جهانگیر شوند. مبارک باشد بابای مولا، مبارک باشد. سیلین چی گفته است از شما میفهمید؟ چی میگه؟ نکاح کن رو نشان داده چیزی فهمیده شده اما من چیزی نکنم. جفتی مهربان می آید، مبارک شود. داماد و عروس جان و جانند میشد. تشکر. تشکر. این نگاه کن ساخته است. این آدم نگاه کنی ساخته است. مادر شما چی هو میگوید؟ شرمنده شدیم. این زن من سفسطه گفته ایستاده است. اکه خلیلی شوخی دارد؟ فرخ بس است آخر. زنت راضی جو برار. به محترم رئیس شهر چه این گپ را روا میداند؟ رئیس شهر گفتن؟ تولین چی سفسطه گفته ایستاده ای تو ها؟ چه سفسطه؟ ساخته میگویم. این ازدواج ساخته است. مالش آرام شو. چی؟ بچه ها به شما سیورپریز کردن خواستم. جناب دوست نزدیکی من است و رئیس شهر است. بله. رئیس شهر؟ انا دیدید رئیس شهر بوده است. انا همینخیر نمک آرزو کن که من هم به همینخیر روزها رسم انشاءالله. سیلین نگاه کننده ساخته یافتد رئیس شهر است مگر؟ نگاه کنی یافته من این نبود آخر. خیر نگاه کننده یافته تو در کجاست نباشه؟ من هم نمیدونم، با تلفن جواب نمیدهد. سمی رو هم نیفتم. یعنی من حاضر از راستی اویله دور میشوم؟ تمام شدیم. دامولا زیا خانم زهرا ما در حقیقت اویله دور میشویم. این خیلی نباید شود. اویله دور میشویم اکنون. همین طور شد.